درود و ارادت. در این ویدیو میخوام یک روش بسیار کاربردی برای بستن شماغ رو بهتون آموزش بدم. توی طبیعت خیلی به دردتون میخوره، باعث میشه که آفتاب سر و گردنتون رو نسوزونه، چون کامل سر و گردن رو پوشش میده. خب خیلی سریع میریم سراغ بستن شماغ یا چفیه. چفیه رو کاملا باز کنید به این شکل، چارگوش بشه. حالا یکی از گوشه های بالا رو انتخاب کنید و به گوشه پایین توی سمت مخالفش بیارید و بذاریدشون روی همدیگه به این شکل. حالا یکی دیگه از گوشه ها رو بگیرید و بکشید تا چفیه یا شماغ سه گوش بشه به این حالت. حالا ضلع بلندش رو انتخاب کنید که میشه این ضلع. یکی از سمت‌هاش رو انتخاب میکنیم، 50 سانت میایم داخلتر، 40 سانت میایم داخلتر. حالا این قسمت رو میذاریم روی پیشانیمون به این شکل، بالای ابروهامون. حالا دستامون رو میاریم پشت سر، دو طرف رو میگیریم میکشیم. طرفی که کوچیک‌تره رو از زیر رد میکنیم و طرفی که بزرگتره رو از رو. حالا این سمتی که از رو اومده بود، این قسمتش رو میگیریم. ببینید پایینش رو نمیگیریم، این قسمتی که اینطوری نیست، نخ نیست رو میگیریم، صافه. به این شکل از روی گوش و بینی رد میکنیم، میاریم پشت. حالا از زیر همه لایه ها رد میکنیم تا بیاد جلو. حالا جلو رو میزنیم بالا تا گره بزنیم. ببینید میاد اینجا. حالا اینجا یه گره میزنیم. میتونید بندازیدش دیگه توی لباستون که جلو هم نیاد. به این شکل کامل سر و گردنتون رو پوشش میده و دیگه توی طبیعت آفتاب اصلا اذیتتون نمیکنه. هر وقت هم خواستید میتونید بیاریدش پایین و دوباره ببریدش بالا. حالا من همینطوری بستم، شما میتونید با شکل و ظاهر بهترم ببندیدش، چند بار تمرین کنید. چون آموزشی بود ذره ذره رفتم، ممکنه خورده کج شده باشه، بد شده باشه. دیگه شما میتونید بهترم ببندید به این حالت. اگر این محتوا برات مفید بود، ممنون میشم که با لایک و نظر دادن از ما حمایت کنید. جاوید باشید.